بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 389 اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. لیاقت یک باوره و سطح اون رو باور افراد تعیین میکنه. هر انسانی برای آنچه لیاقت خودش میدونه تلاش میکنه. برای تغییر شرایط سخت زندگی در ایران نخست باید باور کنیم لیاقتمان بیش از این است. برای رسیدن به آنچه لیاقت خود میدانیم باید حرکت کنیم. در برنامه این هفته سخنرانی رهبر مختلسین مسلمان برای جمعی از کارگران مورد کنکاش قرار گرفته و با اخبار روزهای گذشته کشور تطبیق داده می شود و در ذیل آن از برخی تکنیک‌های نظام مقدس پرده برداری می شود. روز دوشنبه 19 اردیبهشت ماه رهبر فرسودگان برای جمعی از به اصطلاح کارگران در روزخانه پشت بیتش سخنرانی کرد. در این سخنرانی رهبر فرسودگان طبق معمول زور زیادی زد تا مسئولیت وضع موجود رو از گردن خودش باز و به گردن دیگران بیاندازد. در کشور ما ارزش کار اونچنان که باید شاید برای عموم مردم روشن نیست. برای این تنبلا ارزش کار روشنه و برای عموم مردم روشن نیست. پس تقصیر مردمه که کارگیرشون نمیاد. کسانی که جویای کارند در جامعه ما طبق آماری که به من دادن از بسیاری از کشورهای جهان کمتره. عرض نکردم میخواد بندازه گردن دیگران. تقصیر مردمه که کارگیرشون نمیاد چون دنبال کار نمیرن. آمار بیکاری با رشد 0.1% به 12% رسیده. مرکز آمار اعلام کرد در سال 97 12% از جمعیت فعال بیکار بودند که حدود 0.1% نسبت به سال 96 افزایش یافته. و طبیعتاً وقتی آمار قاچاق کالا و تعطیلی کارخانجات و به طور کلی فساد مسئولین نظام مقدس پایین نیامده باشه که نیومده و رشد هم داشته، آمار بیکاری هم تا سال 1401 رشد داشته. و میدونید تو فرمولای بین‌المللی اگر نرخ بیکاری جوانان شما 15 تا 29 ساله 2 برابر نرخ بیکاری کلت باشه 15 تا 64 ساله، میگیم ما بحران بیکاری داریم. بله، ولی اینه که آخونده بی سواد نمیفهمه. اون میاد میگه تقصیر خودشونه که دنبال کار نمیرن. خلاصه رهبر همه رئیسای کشور یا کلن از بحران بیکاری در کشور بیخبره یا طبق معمول در حال تظاهر به بی اطلاعیه. اسلام اصرار دارد بر اینکه انسان باید سعی کند، کار کند، تلاش کند. عجب، تازه اسلام اصرار دارد و آخوندا شکمشون یه متر زده بیرون از تن پروری؟ یعنی مثلا نوری همدانی و مکارم شیرازی کار کردن که الان صاحب تجارتخونه‌های میلیارد دلاری شدن؟ به خاطر همین اصرار اسلامه که ولی فقیه یه سری حمد و ثناگوی بی سواد و شرور دور خودش جمع کرده. اکثریت قریب به اتفاق مؤمنین شکمگنده بازار تهران هم که دلالن، یعنی اهل کار نیستن. و خلاصه در حکومت ولایت فقیه فقط کافیه مجیز ولایت فقیه رو بگی و تایید کنی کاراشو. همین کار باعث میشه که معنویات رو تأمین شه. نگاه اسلام به کارگر نگاه قدر شناسانه است. هم با نگاه نظام سرمایه‌داری فرق داره، هم با نگاه نظام‌های کمونیستی متلاشی شده. برای اینکه واقعاً تفاوت نگاه اسلامو با نگاه سرمایه‌داری و نظام‌های کمونیستی متلاشی شده ببینیم، باید بریم به کف زمین ببینیم اونجا چه خبره. مثلا اوضاع کارگران این طرف خلیج فارس رو با کارگران اون طرف خلیج فارس مقایسه کنیم. زندگیمون هدره، نه کارگریم نه کارمند، زندگیمون هدره. اینقدر اوضاع کارگرانی که زیر نظر نگاه اسلامی کار میکنن خرابه که باید بلندشن با علم و کتل بیان شعار بدن تا شاید یه توجهی به خواسته هاشون بشه. این تصاویر مربوط میشد به اعتراضات کارگران صنعت نفت ایران در همین هفته گذشته.
سالهاست کارگران صنعت نفت در جنوب ایران به طور مداوم تجمعات اعتراضی و اعتصابات سراسری راه میندازن تا بلکه مسئولان به خواسته هاشون توجه کنن. اما اون طرف خلیج فارس که کارگران همین کارو زیر نظر نگاه سرمایه‌داری انجام میدن، هم حداقل 10 برابر کارگران این طرف خلیج فارس دستمزد میگیرن، هم از مزایای رفاهی و بهداشتی برخوردار میشن که کارگران نگاه اسلامی خوابش هم نمیبینن. جالبه بدونین همون سرمایه‌دارای اون طرف خلیج فارس سود هم میکنن با اینکه 10-20 برابر آخوندا به کارگراشون حقوق پرداخت میکنن و جالبتره بدونید بیشتر هم سود نشون میدن و پرونده فساد هم ندارن. خلاصه نظام اسلامی یک کاری کرده با کارگرها که نظام‌های کمونیستی متلاشی شده و متلاشی نشده هم روسفید شدن. در اسلام نه اونه نه این. نگاه قدر شناسانه است، نگاه ارزش مدارانه است، برای کار و کارگر ارزش قائلن. اینو میشه از رفتار جمهوری اسلامی با کارگران ایران فهمید که در اسلام نگاه اسلامی چقدر به کارگران ارزش میده. کارگرانی که به عدم پرداخت چند ماهه حقوقشون یعنی حقوق عقب افتادهشون اعتراض میکنن میندازن زندان. به جای اینکه حقوقشون رو بدن میگن اینا معاند نظامن، جاسوس اسرائیلن. همین ماجرای دستبوسی پیغمبر که ایشون نقل کرد اینه دیگه. یعنی پیغمبر اکرم وقتی میبینه این دست کارگری است خم میشه میبوسه پیغمبر. همین روایت نشان میده در اسلام امام خودشو از پیغمبرم بالاتر میدونه، چون نه این امام نه اون یکی امام قبلیه هرگز بر دست کسی بوسه نزدن از وقتی امام شدن، بلکه همیشه دستشون هم دراز کردن برای اینکه دیگران به دستشون بوسه بزنن. خلاصه همین آدم با دستای لطیف و کار نکرده نماینده همون پیغمبریه که به قول خودش به دست کارگر بوسه میزده و مثلا بر اساس و اعتبار پیغام‌هایی که اون پیغمبر آورده قدرت رو به دست آورده. برای درک بهتر رفتار امامان معاصر با کارگران فقط کافیه کارنامه جمهوری اسلامی رو ورق بزنیم. صحنه نمایان و جلو چشم دوران دفاع مقدس 14,000 کارگر شهید ما داریم. دقیقاً خیرشون که به کارگران نمیرسه، میبرن شهیدشون میکنن. جوانای مردم رو دادن دست 4 تا فرمانده بی سواد که تنها هنرشون مجیزگویی آخوندا بود. اونا بچه‌های مردم رو بردن به کشتن دادن. هزاران کشته در هر عملیات. فقط 14,000 کارگر به کشتن دادن طبق گفته رهبرشون. ولی جمهوری اسلامی بعد از 43 سال نمیتونه ادعا کنه بگه مثلا این 1000 تا کارگرم عاقبت به خیر شدن زیر دست ما. چیزی غیر از درد و مرگ از این امامان به مردم نرسیده تا حالا. هر وقت هم کارگرها اعتراض کنن بگن بابا به ما حقوق به اندازه کافی نمیدین، مزایا نداریم، با چماق میزنن تو سرشون. البته یه مواردی اتفاق افتاده که کارگران اعتراض داشتن، اعتراضشون هم به حق بوده. در همون موارد هم جمهوری اسلامی با چماق جواب کارگرها رو داده. چند نفر ریختن سرت؟ فکر 12 نفر ریختن. یعنی 12 نفر به یه نفر ها؟ با موتوریاشون اومدن. با موتوریا اومدن ریختن سرت. حرفشون چی بود؟ حرفشون این بود برگردید عقب جمع نشید تا خب مگه ما چیکار کرده بودیم که زدنت؟ به خاطر حقمون، به خاطر نون. سری بده داخل. سری بده داخل. که ولش نده بره میره دیگه. در جریان اعتراضات 2 سال پیش کارگرها این تصاویر رقم خورد. این برخورد نظام اسلامی با کارگران معترضه. همه اعتراضات کارگران هم به حق بوده. ولی همیشه با شدت سرکوب شدن. رهبرانشون به زندان انداخته شدن، اعترافگیری شده ازشون، شکنجه شدن و حتی در مواردی کشته شدن در زندان. دیگه فایده نداره. دیگه فایده نداره. اینم پاسخ کارگران شجاع ایران بود. اما رهبر مدیران عابد و فاسد نظام اسلامی این حقایق رو نادیده انگاشته و به نوعی مخاطبانش یعنی همون بسیجان عالم رو نادان و کودن فرض میکنه. یا اینکه همشون میدونن که این داره دروغ میگه. مخاطبانم
به دروغ تظاهر میکنن باور کردن و خلاصه کل این سخنرانی و مراسم یه نمایشه. خب اینا بخشی از مناقب جامعه کارگری ماست که ما البته مکرر گفتیم، بازم لازم بود تکرار کنیم. هم خودتون شما بدونید، شما کارگرهای عزیز، هم مردم بدونن. اتفاقا همونایی هم که میخواستن مردم بدونن، یعنی صدای کارگرها رو به مردم برسونن، هم دستگیر و زندانی شدن. نظام اسلامی از هیچ شرارتی فروگذار نکرده در برخورد با کارگرها. بعدم یه جوری این رهبرشون میگه مردم بدانن، انگار مردم باید مشکلات کارگرها رو حل کنن. مردم و کارگرها دارن با همین مشکلات زندگی میکنن. ولی مثل اینکه رهبر نظام اسلامی یا رئیس همه مدیران کشور نمیدونه وضع کارگران چطوره، یا میدونه ولی واکنش کارگرها به این وضع موجود رو شوخی گرفته، چون کاری برای برطرف کردن این مشکلات انجام نمیده. یعنی مثلا کمک به سوریه و لبنان و یمن و ونزوئلا رو قطع نمیکنه، ولی به دستمزد کارگرایی که میرسن میگن بودجه نداریم. با تصویب کمیسیون تلفیق مجلس، حداقل حقوق کارکنان از 4,500,000 تومان به 5,600,000 تومان افزایش یافت. کارگران از میزان دستمزدشان گفتن. 6 تومانی درآمدمونه. گفتن که خیلی دخل و خرجشان با هم نمیخواند. 4,500,000، 1,000,000 اجاره خونه. میمونه 3,500,000 با یه بچه. عرض نکردم صدر احمد به نظام‌های کمونیستی متلاشی شده. باز اونا اگه از کارگرها بیگاری میکشیدن، یه خوراک و مسکن حداقلی براشون تامین میکردن. در نظام اسلامی مایی $200 هم به کارگرها نمیدن. اینا همه به خاطر نگاه اسلامیه. تخم مرغ در اغلب میادین میوه و تره بار موجود است و با نرخ شانه‌ای 71,000 تومان عرضه می شود. سطوح عرضه خرد هم تخم مرغ دارند، اما قیمتشان اغلب بالاتر از نرخ مصوب است. شوره چند میدی تخم؟ 85 تومان. چه قیمتی داره عرضه می‌کنی؟ 85,000 تومان. تخم مرغ شونه 85 تا 90,000 تومان، یعنی $3-4. تو آمریکا هم تقریبا همین قیمته. ولی حداقل حقوق یک کارگر ساده تو آمریکا $2-3 هزار در ماه، نه $200. یعنی یک کارگر زحمتکش تو ایران محکوم به اینه که سوء تغذیه بگیره، خودش و بچه‌هاش گرسنگی و نداری رو تحمل کنن. چرا؟ چون نگاه اسلام به کارگر اینجوریه. کارگر هم باور کرده لیاقتش همینه از زندگی. که انشاءالله حالا با سیاست‌های این دولت جدید این مشکلات برطرف بشه به تدریج به حول و قوه الهی. هر وقت به حل مشکل کارگرها و مردم میرسه میشه انشالله. ولی همین رهبره اونجایی که میخواد به دیکتاتور سوریه و حزب الله لبنان و حوثی‌های یمن و کتایب عراق کمک کنه، به حول قوه الهی واگذار نمیکنه، مستقیم دستشو میکنه تو خزانه مردم ایران و منابع رو تأمین میکنه. کارگرها باید منتظر حول قوه الهی بمونن. میلیاردها دلار سرمایه‌های مردم ایران تبدیل به برنامه هسته‌ای یواشکی زیر زمین میشه، تبدیل به معبد طلا و صحن مرصع میشه توی کشور دیگه، ولی مردم ایران باید تو صف مرغ و گوشت وقت بگذرونن. اگه گفتین چرا؟ چون نگاه اسلام اینجوریه. مردم هم باورشون نمیشه لیاقتشون بیشتر از اینه. ما امروز در آمارای بیکاری که نگاه میکنیم، درصد بیکاری دانش آموختگان دانشگاه‌های کشور از همه قشرهای دیگه بیشتره. آورین دیگه خیلی راحت نقصان‌های نظام اسلامی رو عنوان میکنه این رهبر فرسودگان. این حاصل 43 سال حکومت اسلامیه که اتفاقا 33 سال از این 43 سال کلیه مدیران برجسته کشور تحت امر و نهی همین رهبر فرسودگان مدیریت کردن و کشور رو به اینجا رسوندن. الان هم یه جوری داره این مسائل رو طرح میکنه انگار یکی دیگه مسئولش بوده. بله، ما رکورد زدیم. این رکوردزنی های تاریخی همه حاصل نگاه اسلامیه و فقط یه آخوند میتونه اینقدر رو داشته باشه که با این کارنامه بازم بیاد امر و نهی کنه و نظر بده. من گاهی توی این گزارش‌های مردمی که برای من میاد میبینم که پدر مثلا فرض کنید که دانش آموخته فوق لیسانس فلان رشته است، چه کار میکنه؟ مسافر کشی میکنه. اینا رو هم میدونه و بازم برنامه هسته‌ای یواشکی زیر زمین رو ادامه میده و از شرارت در منطقه با پول مردم ایران دست بر نمیداره.
اینکه یه شخصی با تحصیلات عالی مجبور میشه بره مسافرکشی کنه، جایگاه علم و دانش رو در این نظام نشون میده کجاست. امروز خب کارگرای ما مشکلاتی دارن، مشکلات اقتصادی متعددی دارن. بخش مهمی البته از این مشکلات ناشی از مشکلات کلی اقتصاد کشوره. یعنی همون تحمیل تحریم ها به اقتصاد کشور و دزدی مدیران فاسد و کلا مشکلاتی که تصمیمات شخص خودش برای اقتصاد کشور به وجود آوردن که شده مشکلات کلی اقتصاد کشور. ما در زمینه‌های اقتصادی مشکلاتی داریم که اینا متراکم شده در طول مثلا سالهایی، در طول همین سالهایی که خودش فرمون کشتی نظام مقدس رو به دست گرفته، به برکت مدیریت شخص خودش بر بسیاری از نهادهای اقتصادی امنیتی کشور دزدی‌ها و اختلاس‌ها و دلال‌بازی‌ها رشد قابل توجهی پیدا کرده و این امر باعث تراکم مشکلات اقتصادی کشور شده، طوری که خود رهبر فرسودگان هم به این تراکم مستقیما اشاره میکنه. در مورد امنیت شغلی، خب بحث امنیت شغلی که میشه بیشترین مطلبی که مطرح میشه غالباً به عنوان ناامنی شغلی همین قراردادهای موقت و این حرفاست. اینم برمیگرده به همون نگاه اسلامی به مسئله کار و کارگر. قراردادهای موقت اونم به این شکل ظالمانه از اختراعات مؤمنان به اللهه، کسانی که از بس به درگاه الله عبادت کردن نقش مهر بر پیشانی‌هاشون ماسیده. قراردادهای سفید امضا کابوس ثانیه‌های زندگی کارگران. بالغ بر 90% کارگران کشور ما به صورت قراردادی هستند و قراردادهای موقت و متاسفانه باید عرض کنم حتی بعضا به صورت سفید امضا در اختیار قرار میگیره. سفید امضا یعنی یکی از شروط استخدام کارگر اینه که یه برگه سفید میذارن جلوش، میگن امضا کنه و بعدن کارفرما هر جور دلش خواست شرایط مینویسه تو اون برگه. اینجوری هر وقت خواستن کارگر رو با هر شرایطی که خواستن از کار بیکار میکنن. این از اون قرارداد موقت که رهبر فرسودگان میگفت خیلی پیشرفته تره. ما رکورد زدیم، ما پیشرفت کردیم. اما رهبر بسیجیان دو عالم همچنان با ژست طلبکارانه به برشمردن مشکلات کارگران ادامه داد. که حالا من نمیخوام بشمرم، من روی یک عامل به خصوص میخوام تکیه کنم و اون این است که تولید ملی وقتی که ضربه بخوره کار و اشتغال کارگر هم ضربه خواهد. عجب، اگه اینو نمیگفت کسی نمیفهمید. یکی از مشخصات روزخوان‌ها همین تکرار کردن بدیهیاته. برای همین کسی از گوش دادن به روزخوان‌ها چیزی یاد نمیگیره. به هر حال رهبر فرسودگان تشخیص داده که اگه به تولید ملی ضربه بخوره به اشتغال کارگر هم ضربه میخوره. کشف کرده اینو. حالا چی به تولید ملی ضربه زده؟ واردات بی‌رویه. با مطلق واردات کسی مخالف نیست، با واردات بی‌رویه ما مخالفیم. و نیز قاچاق که خودش یه نوع دیگه از واردات بی‌رویه است. یعنی این قاچاق که رهبر فرسودگان به وجودش اذعان داره یک قرون دوزار نیست. برابر آمار رسمی مراجع زیرت ما سالانه حدود 12.3 میلیارد دلار قاچاق تو کشور صورت میگیره که اینها قاچاقی که اعلام شده. اما برابر گزارشاتی که ما در مجلس شورای اسلامی در تحقیق تفحص به اون رسیدیم آمار بیش از این هاست، حتی تا 25 میلیارد اعلام میشه. البته میدونین که همیشه اعداد واقعی یا آمار واقعی بالاتر از اینی که مسئولان نظام مقدس اعلام میکنن، هرچند که خیلی دست و پا میزنن تا همین عدد و رقم ها رو هم قایم کنن. سالی 25 میلیارد دلار که از پوشاک تا لوازم خودرو تا خودروی درسته تا لوازم خانگی و محصولات بهداشتی و مواد خوراکی و خلاصه از شیر مرغ تا جون آدمیزاد شامل میشه. همه اینا توسط برادران قاچاقچی به کشور قاچاق میشه. سالی 25 میلیارد دلار یعنی سالی حداقل 30-40 تا کشتی بار قاچاق وارد کشور میشه. اتفاقی که فقط در نظام ولایت فقیه میتونه رخ بده، چون در این نظام فقط کافیه سهم امامو بدی، دیگه هر کاری دلت خواست میتونی بکنی. آماری که به من دادن میگن هر 1 میلیارد دلار واردات
بی‌رویه معادل است با تعطیل شدن 100,000 فرصت شغلی. با این حساب 25 میلیارد دلار کالای قاچاق در سال، یعنی نابودی 2,500,000 فرصت شغلی در سال، و این اتفاق سالهاست که داره میفته. که این مربوط میشه به واردات غیر رسمی. واردات رسمی رو هم که به این عدد اضافه کنیم، به عدد خیلی بزرگتری دست پیدا میکنیم که در سال فرصت شغلی داره در کشور از بین میره. و این آقای ولایت فقیهی که همه چیز زیر نظر خودش رقم میخوره، اومده یه جوری راجع به این ضعف‌ها و نقصان‌های نظام تحت امرش حرف میزنه انگار خودش نقشی نداره و نداشته، یا مثلا خودش قدرت اینو نداره جلوی این فسادها رو بگیره. شما وقتی میرید خرید و جنس خارجی رو ترجیح میدید بر جنس داخلی، معناش این است که دارید به نفع یک کارگر خارجی ضربه به یک کارگر داخلی میزنید. آها، پس تقصیر مردمه که همین کالا قاچاقا رو و همینه که برادران قاچاق میکنن و میخرن. بازم تقصیر انداخت کردن مردم. یعنی اون برادران قاچاقچی و نور چشمی ها و ژن خوب هایی که امتیاز واردات کالا دارن و میلیاردی معنویات پارو میکنن تقصیری ندارن. تجارتخونه نوری همدانی و مکارم شیرازی و جوادی آملی و بقیه آخوندهای مفخر قم و مشهد نقشی در ضربه زدن به تولید کشور ندارن. تقصیر مردم. لذا ما نکته‌ای که در رابطه برامون مهمه آن است که اولا مردم در جریان موضوع قرار بگیرن، کاملا در جریان قرار بگیرن که امروز ما به عنوان دولت چه اقدامی می‌خوایم بکنیم. در روزهای گذشته رئیس جمهور 3% نظام مقدس هم یک مصاحبه تلویزیونی برگزار کرد که به قول خودش مردم رو در جریان بذاره دولت چه اقداماتی میخواد انجام بده. کلا از نصف حرفای رئیس جمهور 3% نمیشه فهمید چی میگه. اما در کل این مصاحبه از پیش ضبط شده که به اسم زنده به خورد مردم داده شد، چند تا مطلب درخور توجه به چشم میخورد. ما آغاز به کارمون در دولت همراه بود با اینکه نگرانی این بود که ما حقوق مرداد ماه رو چگونه پرداخت کنیم. یعنی 8 میلیارد اون وقتی که ما آمدیم در دولت قبل تموم شده بود. بخونن دیدگاهی که صاحب نظران داشتن که فلانی داره یک دولتی رو تحویل میگیره که نه فقط دولت در واقع اینکه خزانه چطوره، نه بدهکاره. این اظهارات عیناً توسط رئیس جمهور قبلی نظام مقدس در مورد دولت قبلی، یعنی رئیس جمهور قبلتر از خودش بیان شد. اونم در مورد دولت قبلیش همین حرفا رو میزد. این هم یکی از روش‌های مسئولان مادام العمر نظام مقدس برای شونه‌خوانی کردن از قبول مسئولیت بوده و هست. البته دولت گذشته، دولت نهم و دهم، کشور از لحاظ درآمد ارزی حدود 750 میلیارد دلار درآمد داشته. متاسفانه بدهکارترین دولت بود. حالا اینا بدهکاریه، یه سری تعهدات هم هست، تعهداتی که در سفر استانی 8 ساله داده شده 211,000 میلیارد تومان. از این تعهد فقط 32% انجام شده. توجه کردی؟ نظام مقدس یه همچین جاییه. همه اون رئیس جمهورهای قبلی مورد تایید رهبر فرسودگان بودن. حکم ریاست جمهوریشون امام حاضر امضا کرده بوده و هر یکی از اون یکی بی‌کفایت‌تر و فاسدتر. عرض ترجیحی عرض کردم مسائل جدی در رابطه با مسئله تبعیض و فساد و راندخواری که در رابطه ایجاد شد. امروز همه به این که باید مسئله ارز ترجیحی به نحوی حل بشه و این دو نرخی یا چند نرخی بودن ارز رو ما تمام کنیم متفقن. بله، امروز همه متفقن، اما اون روز که پرداخت این ارز رو به عنوان راهکار مبارزه با گرانی معرفی کردن، کسی جیک نزد که این رانت و فساده. یعنی یه سری از اقتصاددانان و متخصصان گفتن این ارز 4200 تومانی جز فساد و دزدی چیزی ازش در نمیاد، ولی همین آقای رئیس جمهور 3% که اون موقع رئیس قوه قضا بود صداش در نیامد. حالا بعد از به باد دادن 50-60 میلیارد دلار از ثروت‌های مردم به طرف جیب ژن‌های خوب و مداحان و دلالان و حکومتی و نورچشمی‌های رهبر، اومدن میگن این ارز باید حذف بشه. الانم برای مصرف درست منابع ارزی کشور نمیخوان حذف کنن این ارز رو، میخوان دوباره یه جهش دیگه تو قیمت‌ها بدن، دنبال درست کردن بهونه‌شن.
یه جوری از عواقب حذف ارز 4200 تومانی حرف میزنن انگار چیزی از این ارزه به مردم رسیده. در تمام این چند سالی که ارز 4200 تومانی بین نورچشمی‌های رهبر تقسیم شد، هیچ کالایی با نرخ ارز 4200 تومانی به دست مردم نرسید. حالا دولت جدید دنبال یه راهکار جدیده برای مثلا جلوگیری از رشد قیمت‌ها. بررسی کرده سازمان برنامه بودجه، دقیقاً کارشناسی کرده. کارشناسی اینه که ما به صورت سرانه حساب کردیم مصرف افراد به نسبت به این میزان الکل‌های اساسی که در واقع مورد بحث هست چه میزان مصرف هست. جالبه همیشه هم کلی بررسی میکنن و 4 سال بعدش میان میگن این غلط بود، این باعث فساد و راند شد. ما برای همه دهک هایی که امروز در جامعه به عنوان دهک اول تا دهم شناخته میشن، 3 دهک اول 400,000 تومان اختصاص پیدا کنه هر ماه بهشون، هر نفر یعنی خانواده 5 نفره 2 میلیون تومان دریافت میکنن در هر ماه. 2 میلیون تومان با دلار 30,000 تومانی میشه حدود 65 دلار در ماه. این یارانه نظام اسلامی برای خانواده 4 نفره است. کی مشخصا وارد میشه و به حساب مردم میاد؟ واریز میشه دیگه. ما حتما قبل از این که افزایش ها رو شما داشته باشید انشالله این کمک معیشتی که من عنوان کمک معیشتی رو بهش میدم، این کمک معیشتی انشالله به مردم پرداخت خواهد شد. کمک معیشتی انشالله پرداخت میشه. مسخره ترین بخش این پروژه نحوه پرداختشه. افزایش ها بعد از اونی که این کمک معیشتی در حسابهای مردم حتما قرار خواهد گرفت، منتهاش در نحوه برداشت اون طبیعتا اگر 2 ماه در حسابشون قرار بگیره، ماه اول امکان پرداختش هست، ماه دوم زمانی که برسه طبیعتا امکان برداشتش. یعنی الان به میزان 2 ماه پرداخت میشه ولی به اندازه 1 ماه اعتبارش در حسابشون قرار داده میشه، بعدا نسبت به نحوه برداشتش اعلام میشه. توجه کردی؟ اینم ناشی از همون نگاه اسلامیه. پول میریزن به حسابت ولی نمیتونی برداشت کنی. این بعداً صداش در میاد چه فسادی توش خوابیده بوده. مثلا وقتی مردم نمیتونن برداشت کنن، اون پول جزء موجودی بانک‌ها به حساب میاد و بانک‌ها روی اون موجودی که در حقیقت مال خودشون نیست و مال مردمه وام میدن و بهره میگیرن. اینو در یک زمان مشخصی اعلام خواهید کرد؟ نه، این که الان تصمیم دولت اینه که انجام بشود، لکن این به مرور زمان اعلام میشه که به چه نحوی امکان برداشت وجود داره. کلا در نظام اسلامی هر وقت دیدین مسئولان نگران حال مردم شدن و میخوان مشکل مردم رو حل کنن، باید بیشتر بترسین، چون احتمالاً در صددن با یه روش جدید دست بکنن تو جیب مردم. یه روش جدید اختراع کردن برای این کار. ارزهای 4200 تومانی رو بدون دردسر به شکل‌های دیگه میخورن و به جاش به مردم یارانه قراره بدن، اونم اینجوری. البته این یکی از شگردهای شناخته شده دولت اسلامی برای کلاه گذاشتن سر مردمه. 10 اردیبهشت بود که بانک مرکزی اعلام کرد تمامی بانک‌ها باید پرداخت تسهیلات قرض‌الحسنه فرزندآوری را آغاز کنند. بانک‌ها 1 هفته فرصت داشتن که اینو به شعبات ابلاغ کنند. گزارش‌های مردمی اما حاکی از این بود که هنوز بسیاری از بانک‌ها در برابر اعطای این وام مقاومت می‌کنند. دلیل این مقاومت بازم برمیگرده به مالپرستی مسئولان مؤمن نظام مقدس. یعنی به اسم وام ازدواج دست میکنن تو خزانه کشور که مثلا وام کم بهره بدن به مردم که برن ازدواج کنن با هم جمعیت زیاد شه. بعد همون وام کم بهره ها از حساب‌های نورچشمی‌های رهبر و ژنخوب‌های فرماندهان بی‌سواد پاسداران انقلاب اسلامی و نظایر آن سر در میاره. برای این کار هم انواع و اقسام بهانه‌ها رو میتراشن بانک‌ها. برخی میگفتند هنوز بودجه پرداخت این تسهیلات از سوی بانک مرکزی تخصیص داده نشده. پرداختش هنوز بودجهش از بانک مرکزی ابلاغ نشده. برخی دیگر هم مدعی بودند که بانک خودشان هنوز بخشنامه را به شعب ابلاغ نکرده. بانک ما هنوز بخشنامه تبلیغش اعلام نکرده. برخی هم میگفتند تا نوبت دریافت وام به شما برسد چند ماهی طول میکشد. توجه کردی؟ اینم نگاه اسلامی به بانک و بانکداری. این بود برخی از مهمترین عناوین اخبار جمهوری اسلامی در 2 هفته گذشته. اما اتفاق دیگری که در این مدت رخ داد و خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی ازش پریدن و حتی سعی کردند که بپوشوننش یا تغییرش بدن،
اعتراضات گسترده مردم در استانهای خوزستان، ایلام، لرستان، کردستان و اصفهان بود. آخوند باید گم بشه. مردم در شهرهای مختلف شعارهای واحدی میدادند: مرگ بر دیکتاتور، آخوند باید گم بشه، جمهوری اسلامی نمیخوایم، رضا شاه روحت شاد و نظایر آن. اما در گلپایگان یک شعار جدید سر داده شد. نه تفریح، نه پیشرفت، جوونیمون هدر رفت. واقعا یه تراژدیه. در جونقان و شهر کرد و بسیاری از شهرهای کوچک مردم رشادت فوق‌العاده‌ای از خودشون نشون دادن که حقیقتاً افتخار برانگیز بود. پسیز آتیش زدن. یک آمویژه اومده پشت آتیشا زنجر گرفتن، بی‌شرفا گاز پرتاب میکنن. گاز اشکال. این هم اتاق بسیج که داره تو آتیش میسوزه. خامنه توف شرفه که این بلاها رو سر ما آوردی. حرومزاده بی همه چیز. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. به صفحات اپوزیت در شبکه‌های اجتماعی سر بزنید. آدرس این صفحات رو روی تصویر می‌بینید. در ضمن کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. سپاسگزارم از اینکه تا الان این کمک‌ها رو به اپوزیت رسوندین. راه‌های کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده: حساب بانکی و حساب پیپل. اگر در داخل آمریکا زندگی می‌کنید که حساب بانکی بهترین راهه. حساب بانک آمریکا است، شماره حسابش هم که می‌بینید روی تصویر. و اگه از خارج از آمریکا میخواین کمک کنید از طریق حساب پیپل خیلی راحت میتونید این کار انجام بدین. و اگر حساب پیپل هم ندارین میتونید با مراجعه به وبسایت اپوزیت و کلیک روی این آیکون دونیت با کردیت کارتتون کمکتون رو به اپوزیت برسانید. با سپاس از همه شما همراهان، به خصوص اون دوستانی که به اپوزیت کمک رسانی میکنن و اپوزیت رو حمایت میکنن. دوستانی که در یوتیوب ممبر اپوزیت شدن ازتون سپاسگزارم. تا ایداری دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.